من هر چقدر که کامل با همه ویژگی هایی که دارم دلم میخواد جای یه نفر دیگه باشم. اون یه نفر دیگه هم هر چقدر که کامل میخواد جای من باشه و این روند ادامه داره. هیچ وقت ما به این موضوع فکر نمی کنم که ما شاید خصوصیات همدیگر رو نداشته باشیم اما عوضش همدیگر رو که داریم. ما مکمل های همیم نیستیم؟ توی این اپیزود میخوایم در کنار هم بودن و رسیدن به کمال رو بررسی کنیم، در کنار این که ما فکر میکنیم میشه از غار تنهایی بیرون اومد و همچنان منطقه امن رو هم حفظ کرد. میرسیم بهش. سلام، من مانی هستم و شما دارید اپیزود 5 از فصل دوم پادکست مینیمال شیم رو میشنوید. اسپانسر این اپیزود از پادکست مینیمال شیم کافه کوراله. کافه کورال اولین کافه وگن توی بندر انزلیه که در سال 1398 با هدف ترویج گیاهخواری افتتاح شد. بیشتر افراد توی اولین مواجههشون با کافه کورال این تجربه مشترک رو دارن که انگار چند سال صاحبین اون کافه رو میشناسن. کافه کورال یه کافه دلی و خاصه و علاوه بر این که شما رو عاشق گیاهخواری میکنه، تبدیل به یه پاتوق دنج و دلنشین هم میشه براتون. اگه اونورا زندگی میکنین یا روزی به بندر انزلی سفر کردین، حتما یه سر به کافه کورال بزنید. این همه آدمیم روی کره زمین و این همه تنهاییم. هر روز داره به تعداد آدمای تنها اضافه میشه و آمار جدایی ها افزایش پیدا میکنه. این جدایی صرفاً مربوط به طلاق ها نمیشه ها. همین که دوتا دوست سر یه موضوعی به اختلاف میخورن و رفاقتشون از بین میره. زیاده. خود من از اون آدمایی بودم که اختلافاتم با آدما بیشتر به قطع ارتباط منجر میشد. حتی الانم تا حدودی اینجوری هستم و فهمیدم که رفتار و مواجهه درستی نیست. اینه که منم در حال تغییر و یادگیری این مقوله هستم. به تعداد هر دو نفری که در جهان وجود دارن میتونه اختلاف وجود داشته باشه و حالا ما میگذریم از دو نفرهای درونی بین خودمون با خودمون. اون اختلافاتی که خودمون با خودمون داریم و متاسفانه اونا هم منجر به جدایی یا اختلالات بدی میشن توی بیشتر مواقع. متوجه منظورم که هستید؟ به هر حال همه این جدایی‌ها بدم نیستا. یه وقتایی راه حل مسئله اصلا خارج شدن از یه بحث یا یه رابطه است. بیشتر مواقع توی بحث و جدل‌هایی که ما با اطرافیانمون داریم، موضوع خب یه چیزه. این اولین اتفاق نظر. بیشتر وقتا هم هر دو طرف دارن یه چیز میگن اما به زبان خودشون. حتی حرف همدیگر رو کامل هم میکنن اما بازم تلاش میکنن این اختلاف نظر رو حفظ کنن که مبادا یکی این وسط کم بیاره یا چی. اینا چیزاییه که خودمون میدونیم و حتی با آگاهی هم این مدلی رفتار میکنیم، ارتباط برقرار میکنیم گاهی وقتا. این خب یه جور عادت و روش ارتباط گیری ما شده. این که دلمون میخواد خودمون رو اثبات کنیم. این تا یه جای خوبه ها، ولی از یه جایی به بعد میتونه تبدیل به یه رفتار عادتگونه توی ارتباطات ما بشه که به هر حال اثرات خوبی به نظر نداره. ریشه یابی اگه بخوایم بکنیم به خیلی جاها میرسیم. انقدر توی بچگیمون متاسفانه مؤاخذه شدیم سر چیزایی که حتی ارتباطی به ما نداشتن اما مجبور بودیم یه جوری با عذر و بهانه و توجیه بیگناهیمون رو ثابت کنیم. انقدر اذیتمون کردن سر این موضوع که خیلیامون به صورت ناخودآگاه یاد گرفتیم این اثبات کردن خود یه اصله که باید انجام بشه حتما. الان توی هر سنی که هستیم فرقی نداره. چقدر واقعا درگیر خودخوری‌های بی خودیم که بعد از یه بحث یا یه توبیخی چیزی با خودمون داریم. اینا همش ریشه توی گذشته درخشان نسل‌های ما دارن. حالا واردش خیلی نمیشیم. صحبت امروزمون درباره یه چیز دیگه‌ایه. درباره اینه که ما
به شدت تفاوت‌ها رو توی خودمون با بقیه پررنگ و قوی مشاهده می‌کنیم و شدیداً به این که خودمون رو از بقیه یا بقیه رو از خودمون جدا کنیم یه جورایی خو گرفتیم. انگار یا بقیه بهتر از ما هن یا ما بهتر از بقیه، یا ما باید بدویم تا به بقیه برسیم یا باید بقیه‌ای که خیلی سطحشون پایینه بدوئن تا به ما برسن. هر دو حالت رو البته همزمان هم داریم آگاهن. یعنی همیشه یه نفر هست که ما میخوایم مثل اون باشیم. توی اشل بزرگتر ستاره ها و آدمای معروف رو میشه در نظر گرفت. اگه بگذریم از همین آدمای اطراف خودمون، دیگه از مدل مو و لباس و مدل حرف زدن و راه رفتن و همه اینا بگیرید تا دارایی ها و جایگاه ها و غیره. حالا اگه مستقیما هم نخواهیم جای اون آدم باشیم، به جایگاهش یه قبطه‌ای میخوریم. قبطه هم نخوریم، شماتتی، قضاوتی، چیزی دربارش داریم. این خب یه جورایی هم خوبه هم بد. اما ما خیلی به قسمت خوبش کاری نداریم. قسمت خوبش اینه که خب از موفقیت‌ها و پیشروی اطرافیانمون خوشحال بشیم و اینقدر حسودی همدیگه رو نکنیم. باشه. خب این خیلی بعیده و انگیزشی که ما قبل از این که یاد بگیریم همدیگه رو بفهمیم و همراه هم باشیم، از یه قدم جلو افتادن نفر بغل دستیمون خوشحال بشیم و حسادتی هم این به این نباشه. اولین چیزی که به ذهنمون میرسه اینه که ما که داشتیم در کنار هم و بغل دست هم راه میرفتیم، چی شد که اون یه قدم افتاد جلوتر؟ یا فلانی که بعد از ما راه افتاده بود چجوری زودتر از من یا ما موفق شد؟ این ساده ترین برخوردمونه، تازه اولیه ترین برخوردمونه. توی بیشتر مواقع هم حق داریم ما، البته تا زمانی که یه سری چیزا رو در طی زندگی و مسیر متوجه نشده باشیم. این مسیر، این کلمه مسیر خیلی مهمه. ما آرزوهای متفاوت، اهداف متفاوت، مسیرها و مسافتهای متفاوتی رو داریم. اما اینم کافی نیست. حقیقتش ما کاراکترها یا شخصیتهای متفاوتی داریم که این مواجهه ما با اهداف، مسیرها و مسافتها رو هم تحت تأثیر قرار میده. اینم اما کافی نیست به نظرم. ما یه چیز مشترکی رو داریم که حواسمون ازش پرته، یه امتیاز مشترک، و اون در کنار هم بودن یا اطراف هم بودنمونه. این که ما در همه حال، چه 100 قدم جلوتر چه عقبتر، در کنار هم یا در اطراف همیم، در واقع اطرافیان همیم. ما این همه آدمیم روی کره زمین و این همه تنهاییم. این همه قوم و خویش داریم و این همه تنهاییم. روز به روز هم داره این فاجعه مستحکمتر و قویتر میشه. کم کم حتی نیازمون به همدیگر رو داریم از دست میدیم. این از کجا میاد؟ ما از قابلیت‌های هم به راحتی میتونیم در راستای پیشرفت همدیگه استفاده کنیم. اینجا همون موضوع قدیمی که همدیگه رو پله نکنیم و این حرفا میاد وسط. اما این یه ارتباط دو طرفه است. این یه تعامل و ایجاد یه تعادل عالی بین آدم هست. ما زمانی که با هم و در کنار هم پیش بریم و پیشرفت هم بکنیم و منتظر پیشرفت همدیگه هم باشیم، چه خلایی میتونه باعث ایجاد حسادت و قضاوت و اینجور چیزا بشه؟ خیلی ایدئال به نظر میرسه، اما جالب اینجاست یه دید ساده میخواد. 2 تا آدم رو در کنار هم تصور کنید، کاملا متفاوت هستن اما در کنار هم. چی میبینید؟ یه تصویر واحد از 2 شخص متفاوت. این تصویر رو ما باید بتونیم ببینیم، نه اون اشخاص رو. اون تصویر یعنی تعادل، یعنی این 2 شخص وجود دارن و کنار هم ایستادن، وجود دارن، هر دوشون با همه نقص ها و کمال هاشون، مثل 2 تا قطعه که در کنار هم به کمال میرسن.
حالا ما درباره قابلیت‌های این دو نفر چیزی نگفتیم، فقط یه تصویر کلیه که انقدر میشه متفاوت دیدش. تصور کنید این دو شخص به جای قضاوت کردن نواقص همدیگه و حسادت به توانایی‌های هم، نواقص همدیگه رو با توانایی‌های همدیگه کامل کنن. این اتفاق داره میفته همین جوریشم. شرکت‌های بزرگ دنیا رو ببینید، یا حتی شرکت‌های کوچیک و معمولی، فرقی نداره. یه عده آدم رو به عنوان کارمند و با توانایی‌های منحصر به فرد استخدام میکنن و از این قابلیتشون در راستای اهدافشون استفاده میکنن. این وسط اشخاصی که به این موضوع مهم آگاهی دارن، تعامل، لذت و پیشرفت بالاتری رو توی محیط کارشون تجربه میکنن. اون رفتارهای تیپیکال کارکنان با هم و تنش‌های روتین تبدیل به رشد میشه تا بلکه روزی از دام کارمندی هم رهایی پیدا کنن. روابط دیگه هم همینطور. توی روابط عاطفی، روابط خانوادگی، اگه پدر وظیفه پدریش رو به درستی انجام بده، خب فرزند هم در جایگاه خودش نقش خودش رو به درستی ایفا میکنه و این ارتباط قوی‌تر، مکمل‌تر و سازنده‌تر میشه به مرور. چرا بعضیامون با خانواده هامون قطع رابطه ایم؟ دلیلش همین عدم توانایی در فهم همدیگه است دیگه. یا دو تا رفیق خوب توی یه مسیری دارن با هم پیش میرن، با اهداف عین هم، اصلا با یه هدف مشترک. یکیشون زودتر موفق میشه، اون یکی نه. بعد اون یکی به جای اینکه خودش رو بپذیره به این عنوان که خب نوع برخورد من با موضوع، نوع رفتارهای من، شخصیت من ایجاب میکنه که چطوری و کی به یه هدفی دست پیدا کنم، اولین رفتاری که نشون میده حسادت و ناراحتیه. بعد یهو همه اون اشتراکاتی که با اون رفیقش داشته از بین میره، چون از اونجایی که درک اون موضوع شخصیتی و رفتاری رو نداره، همش به تفاوت‌ها فکر کرده و کلی دلیل و منطق محکم هم آورده که ثابت کنه اون دوستش شرایط بهتری رو نسبت به اون داشته که تونسته زودتر برسه به چیزی که میخواسته. تفاوت‌ها رو دیدن بد نیست، اما با دیدگاه غلط دیدن بده. بدتر از اون وقتی که برعکس این رفتار رو نشون میده، یعنی دیدن نقاط منفی دوستش، اینکه اون از من خیلی سطحش پایین تر بود اما اون رسید و من نرسیدم. همه اینا تازه در حالیه که هدف یه چیز بوده و در بدترین حالت اون دوست خوب میتونه از اون بالا دستی برسونه و تو رو هم با خودش بکشه بالا. دارم میگم در بدترین حالت، اما با دید و نگرش سالم که باز در مواجهه های مریضگونه بعضیامون دیدیم که دست یاری پس زده میشه به این عنوان که من نیازی به کمک فلانی ندارم، من روی پای خودم میستم و چی، قوانین خود ساخته. همه اینایی که گفتم برعکسش هم به تپ میدونید که صادقه. اوضاع رو میبینید؟ اگه یاد بگیریم که ما در کنار هم با تفاوت‌ها و کاراکترهای مختلفی که داریم برای هم میتونیم مفید باشیم یا حتی هیچ ربطی به هم نداشته باشیم، سبک زندگیمون بالکل میتونه تغییر کنه و خب این روی انرژی درونی و رفتارهای ما هم به شدت تأثیرگذار و مفید میتونه باشه. شاید جملاتی شبیه به این رو خیلی شنیده باشیم: تفاوت هاست که روابط رو میسازه. اصولاً اگه من و یه دوستی عین هم باشیم به جایی نمیرسیم، چون چیزی نداریم که به هم دیگه اضافه کنیم، چون نقدی به هم نداریم، چون اختلافی با هم نداریم که بخواد به ارتقائمون کمک کنه. ولی یه قدم پیشروی من یا دوست من یا در حقیقت فقط یک تفاوت بین ما میتونه روی روند کلی رابطه تأثیر بزرگی بذاره. اون وقتی که به خاطر تفاوت‌ها روابطمون رو به هم نمیزنیم، اصلا شاید این تفاوت باعث جدا شدن ما بشه، اما این جدایی با نگرش درست حتما که باعث ارتقاء ما میشه.
شاید پیشرفت کردن و ارتقا پیدا کردن یه وقتایی همون زمین خوردن و تنهایی و شکست هم باشه. نکته اینجاست که اون شکست میتونه آغاز یه مسیر جدید باشه. میتونه پایان یه رابطه راکت باشه. با این دیدگاه دیگه نمیگردیم دنبال اون ایدئال هایی که وجود ندارن. با دیدن تفاوت ها به همبستگی بیشتر فکر میکنیم تا گسستگی. مفاهیم اصلا شکل دیگه‌ای برامون پیدا میکنن. دیگه همبستگی همیشه به معنای ادامه نخواهد بود. یه وقتی است که دست همو میفشاریم و با این همبستگی از زندگی هم بیرون میریم یا میمونیم. میدونید ادغام این مفاهیم با همه که مسیر درست رو برای ما میسازه و برعکس این هدفیه که سیستم ها قرنها روش کار کردن و متاسفانه کارساز هم بوده خیلی وقتا، اما آگاهی همیشه پیروز بوده و داریم میبینیم عملاً تفاوت عقیده و سلیقه چقدر میتونه سازنده باشه، حتی به قیمت خون، اسارت یا جنگ. اینا دردناکن ولی وجود دارن. خیلی عمیق‌تر از اینا میشه به این موضوع نگاه کرد. ما باید یاد بگیریم در کنار هم بودن و برای هم قدم برداشتن رو. ما مردمی که از هم خرید میکنیم، به هم میفروشیم، با هم دعوا میکنیم، به هم عشق میورزیم، سر چهارراه به هم فحش میدیم، با هم دوست میشیم، قهر میکنیم، ازدواج میکنیم، طلاق میگیریم، بچه دار میشیم، بچه هامونو با عشق بزرگ میکنیم، بچه هامونو با نفرت بزرگ میکنیم. ما بدیم، ما خوبیم، ولی در همه حال کنار هم دیگه ایم. ما مردمیم، پیش میریم و تفاوت‌هایی با هم داریم. همه اینایی که گفتم و میتونیم به بیرحمانه ترین شکل یا به خوشبینانه ترین حالت قضاوت کنیم. اونی که بچه هاشو با نفرت بزرگ میکنه، خب میخواست بچه دار نشه. اون بچه چه گناهی کرده؟ آره دقیقاً، منم موافقم. یا اونی که با عشق بچه هاشو بزرگ میکنه، حتما خیلی وضعش خوبه، موقعیت خوبی گیرش اومده و شانس آورده و تونسته به بچهش برسه. یا اونی که طلاق گرفته، یا اونی که ازدواج کرده، هر دوشو میشه به بدترین و بهترین مدل قضاوت کرد. ولی خب یه بار از اون صندلی قضاوت بیایم پایین، ببینیم چی از دست ما برمیاد. ما چی کار میتونیم بکنیم وقتی یه بچه بد سرپرست رو میبینیم؟ ما چه نقشی داریم توی این جامعه وقتی 2 نفر با هم دعوا میکنن یا چند نفر ریختن سر یه نفر رو دارن میزننش؟ نقش ما توی این لحظات هر نقشی میتونه باشه. نظاره‌گری، عملگرایی، بی‌تفاوتی و غیره. همه اینا ماییم. منی که بی‌تفاوت رد میشم یا تویی که عملگرایی، داریم یه مجموعه رو تشکیل میدیم که بهش میگیم مردم، جامعه، ایران، زمین. منی که نظاره‌گرم با تویی که با دیدن یه درگیری سریعاً کاری که باید رو میکنی، مثلا به اورژانس زنگ میزنی یا اصلا قاطی درگیری میشی، از یه طرف دعوا دفاع میکنی، جزء اون اتفاقیم. من با نظاره‌گر بودنم یا مثلا فیلم گرفتنم به دیده شدن اون رخداد کمک میکنم. تو با عملگرا بودنت بعد از دیدن اون رخداد کاری که باید رو انجام میدی و به پیشروی اون اتفاق کمک میکنیم. ما مردمیم. در کنار هم داریم شکل میدیم این مجموعه رو. حالا تصور کن میلیاردها آدم روی این کره داریم زندگی میکنیم که هر کدوم نقش متفاوتی داریم. این میدونی یعنی چی؟ یعنی ما زیادیم. اگه بلد باشیم تفاوت‌ها رو ابزاری در نظر بگیریم برای ساختن و پیشرفت، چه ها که نمی کنیم.
از اینکه حسادت جایگاه همدیگر رو بکنیم باید دست بکشیم. توی اپیزودهای قبل درباره تضادها صحبت کردیم. ما متضاد هم نیستیم، در حقیقت مکمل همیم. دیدمون رو باید وسیع کنیم و یه کاری برای ارتقای این دنیا انجام بدیم. نیازی نیست از غار تنهایی بیایم بیرون و کاراکتر خودمون رو دستکاری کنیم. با همون یه نفر دو نفری که در ارتباط هستیم هم اگه این موارد رو رعایت کنیم کم کم حس امنیت برامون بیشتر میشه و منطقه امنمون بزرگتر و بزرگتر میشه. قرار نیست مثلا از یه آدم درونگرا تبدیل بشیم به یه شخص برونگرا یا برعکس. فقط دیدمون رو کمی بازتر میکنیم. باز کردن دید باعث بازتر شدن فضای امن ما هم میشه. این مسیر که توش از تفاوت‌ها بتونیم به نفع همدیگه استفاده بکنیم و باعث تکامل همدیگه بشیم ما رو نزدیکتر به هم میکنه. روابطمون رو گرمتر و با کیفیت میکنه. وقتی هر چیزی که هستی رو بتونی با خیال راحت و بدون نگرانی از قضاوت دیگران رشد بدی، احساس امنیت و خوشحالی بیشتری رو هم تجربه خواهی کرد. ما اینجاییم که از همدیگه یاد بگیریم، پس تجربیاتتون رو با ما به اشتراک بذارید. نظراتتون رو حتما بهمون بگید. راستی توی شماره 2 مجله مینیمال شیم که عنوانش ویروس هاره هست، درباره موضوع حسادت و رقابت که چقدر میتونه آسیب زننده باشه یه مقاله هم نوشتیم که دوست داریم شما بخونیدش. توی این مقاله به این که موضوع رقابت کردن چطوری تونسته ما رو نسبت به همدیگه حریص و بد بکنه مفصل صحبت کردیم. اگه تا حالا مجله مینیمال شیم رو دریافت نکردید، از طریق وبسایت ما میتونید این کار رو انجام بدید. برای دوستانی که دلشون میخواست از ما حمایت کنن، خرید مجله و دیدن ویدیوهای ما توی یوتیوب در حال حاضر بهترین حمایته و نفس ما رو برای ادامه دادن تازه و پرقدرت نگه میداره. خیلی خوشحالیم که با ما هستید. مراقب خودتون باشید و یادتون نره زندگی میتونه بهتر از این باشه، حتی اگه انتظار بهترین ها رو نداشته باشی.